سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. من الهه هستم. امروز قراره که با هم دیگه کلمات بسیار کاربردی اما تقریبا ساده رو توی زبان انگلیسی مرور کنیم. این کلمات خیلی به دردتون میخوره توی صحبت روزمره، توی امتحانایی که دارید، حالا چه تافلی باشه چه امتحانای دیگه، چه حالا هر زمانی که بخواید در واقع انگلیسی رو استفاده بکنید خیلی به کارتون میاد. بریم که تدریس رو شروع کنیم. خب برای شروع با اولین کلمه من قصد دارم که برای هر کدوم از کلمات یه جمله بگم که در واقع توی خاطرتون خیلی خوب بمونه، چون کلمات رو در قالب جمله خیلی بهتر میتونید یاد بگیرید و خودتون هم میتونید جمله بسازید که بتونید حالا بهتر جملات رو به خاطر بسپارید. اولین کلمه تایم هست. What time is it now? الان ساعت چنده؟ Year. Happy New Year. سال نو مبارک. Way. It is the way to the city center. این یه مسیری هست به سمت مرکز شهر. Person. I am a person. من یک شخص هستم. Woman. I'm a woman. من یک خانومم. What day is it today? Today is Sunday. امروز چند شنبه است؟ امروز یک شنبه است. Man. My father is a kind man. پدرم مرد مهربونیه. Life. It is such a wonderful life. این یه زندگی فوق‌العاده است. World. The world is mine. دنیا مال منه. What is this thing? This is a phone. Hand. Give me your hand. دستتو بده به من. Place. This is the most beautiful place in the world. این قشنگترین مکانه توی جهان. Week. A week is 7 days. یه هفته 7 روزه. Part. Iran is a part of the world. ایران یه قسمتی از دنیاست. Child. She recently has a child. اون به تازگی یه بچه داره. Case. In many cases, standards have improved. توی خیلی از موارد استانداردها پیشرفت کردن، بهبود پیدا کردن. Number. What is your favorite number? عدد مورد علاقت چیه؟ چنده؟ Company. What company do you work for? واسه کدوم شرکت کار میکنی؟ میتونید برام کامنتش کنید که واسه کدوم شرکت دارید کار میکنید. Government. The government should fight against the pollution. Government میشه دولت. دولت باید مقابل در واقع آلودگی ها بجنگه. Eye. Close your eyes. چشمانت رو ببند. Point. What is the point in traveling so far? هدف این سفر خیلی طولانی چیه؟ Group. I've recently joined a singing group. من به تازگی عضو یک گروه خوانندگی شدم. Fact. We live in Iran. This is a fact. ما توی ایران زندگی میکنیم. این یه فکته، یه حقیقته. Problem. What is your problem? مشکلت چیه؟ خب بچه‌ها میریم سراغ فعل‌ها. این فعل‌ها فعلایی هستن که هم ساده‌ن هم خیلی به کار میان توی صحبت‌هایی که در واقع توی روزمره میخوایم ازشون استفاده کنیم. اولین کلمه‌ای که میخوام شروع کنم باهاش be هستش، به معنی بودن. Be in the moment. توی لحظه باش. Do your best. بهترین کار خودت انجام بده. کلمه بعدی get هستش. Can I get that coffee please? میتونم اون قهوه رو داشته باشم؟ Take. Let me take that heavy bag. بذار اون کیف سنگین رو بگیرم، نگهش دارم. Go. Let's go for a walk. بیا بریم یه قدمی بزنیم. Have. I have a beautiful shirt. من یه پیرهن زیبا دارم. Make. I make a cake at home. من توی خونه کیک ساختم، کیک درست کردم. No. I know you. من تو رو میشناسم.
Say something please. لطفاً یه چیزی بگو. Like. If you like this video, please subscribe me. The link is below. اگه این ویدیو رو دوست دارین لطفاً من سابسکرایب کنید. لینکش همین پایینه. میتونید من سابسکرایب کنید. خیلی ممنونم. Find. I can't find the car keys. من نمیتونم کلیدای ماشین رو پیدا کنم. Come with me. با من بیا. Use. Can I use your cell phone? میتونم از موبایلتون استفاده کنم؟ Give me that book. اون کتابو بده به من. I think this video is super useful. من فکر میکنم که این ویدیو فوق العاده مفیده. Look at me. به من نگاه کن. Tell the truth. حقیقت رو بگو. I want to go to Italy in 2023. من میخوام که سال 2023 برم به ایتالیا. He didn't seem very sure. اون خیلی مطمئن به نظر نمیرسید. Leave. Don't leave me please. Stay on this channel. لطفا منو ترک نکنید. تو این کانال بمونین. I work every day from 9 to 5. من هر روز کار میکنم از ساعت 5 تا ساعت 9. Can I ask you something? میتونم ازت یه چیزی بپرسم؟ Call. Can you call me please? Try. I love to try piano. من عاشق اینم که پیانو شروع کنم، پیانو تمرین کنم. I feel hungry. من احساس گرسنگی میکنم یا من گرسنمه. خب بچه‌ها پارت اول تموم شد. پارت اول در واقع کلماتی که خیلی به کارمون میاد، خیلی مفیده، خیلی استفاده میشه توی زبان انگلیسی. این پارت اول بود. پارت دوم رو انشالله براتون ضبط میکنم که شامل ادجکتیو ها هستش یا همون صفت ها و پریپوزیشن ها که در واقع حروف اضافه هستن. این دوتا هم خیلی لازمن توی جملات. انشالله توی پارت 2 میبینمتون. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. بای بای.